های، من دافا هستم. به چنل من خوش اومدید. توی این پارت میخوام بهتون یاد بدم چجوری موی انیمه بکشید. پس بزن بریم. خب بریم برای شروع کشیدن موها. یه جورای موها اصلا قانون و اساس خاصی ندارن. بر اساس کاراکترتون ببینید روحیه کاراکترتون چجوری، حالا آشنا میشید با اوسی سازی اینا، کاراکترتون بهش چه مدل مویی میاد. و اینکه بگم اساسا قانون فیزیکی نداره. رهال موقع کشیدن مو خیلی باید خودتون رها باشه، خیلی نباید حتما خطای سفت و محکمی داشته باشین، اینجوری کارتون خراب میشه فقط. یادتون باشه این گوشه های موها خط اینجوری میکشه، خیلی موها رو قشنگ‌تر میکنه. جزئیات کوچیک مثل لبه‌های مو که میکشید، موهای خیلی نازک و کوچولی که بغل موها میکشید، خیلی کارتون رو قشنگ‌تر میکنه.
کشیدن موی انیمه. اگه از ویدیو خوشتون اومد یادتون هر ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید و زنگوله نوتفیکشن هم بزنید و ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید. بای.